بسم الله الرحمن الرحیم. خداشناسی امامیه، امام شناسی قرآنی و خودشناسی الهی. شرح اسرار حدود 1000 اسمای الهی در قرآن کریم، جلد سوم، مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. فصل 78، حضرت مراقبت، پاسداری. رقیب، مرقب، ارقب القاربین، اقرب المرقبین. صفحه 547. یا رقیب. 1. خداوند رقیب همه مخلوقات خویش است. کان الله علی کل شیء رقیبا. و رقیب هم به معنای مراقب و نظارت است که به دلیل قرب وجودی خدا با خلق است و معیت اوست، و هم به معنای رازدانی و پاسبانی و رقابت با خلق، به خصوص با انسان است که مدعی کافر و جاهلی است. 2. قابل تأمل است که اکثر مواردی که خداوند با اسم رقیب در کتابش سخن گفته است، مسائل زناشویی و رابطه زن و مرد است که قلمرو به محرمانه ترین فعل و انفعالات بشر می باشد و نیز لطیف ترین و سرنوشت ساز ترین مسائل، و نیز قلمرو به کمال مکرها و ظلمها و شاهراه رسوخ شیطان. زیرا دعوی الوهیت و الهیت بشری در هیچ رابطه ای همچون زناشویی پدیدار نمی شود، آن هم به زیرکانه ترین روشی. و لذا خداوند اشد مراقبت و رقابت خود را در این رابطه اعمال کرده است. ای مردمان، بترسید از پروردگارتان که شما را از نفس واحدی آفرید و سپس از آن زوجی پدید آورد که از این زوج نسل‌هایی از مردان و زنان را پدید آورد. پس بترسید از خدایی که شما را مورد بازخواست قرار می‌دهد در باره رابطتان. به راستی که خدا رقیب و مراقب شماست. سوره نساء. 3. پس رقابت خدا با بشر به خصوص در رابطه زن و مرد از بابت ادعای الهیت و پرستیده شدن است که زن و مرد هر یک در این جهت مکرها می کنند تا به واسطه طرف مقابل پرستیده شوند، حالان که پرستیده شدن فقط برای خداست. و اگر کسی در این رابطه دیگری را بنده خیش سازد، هر دو را هلاک کرده است، و لذا خداوند در این مراقبت و رقابت شیطان را به سراغشان میفرستد تا ظلمشان را رسوا کند. 4. وقتی خداوند به خصوص در رابطه با جنس مخالف و زناشویی خود را مراقب ما می‌خواند، به این معناست که ما همین مراقبت او را تقدیس و تصدیق کنیم که همین امر اساس مراقبه ما نسبت به خودمان است که در این مراقبه با خدای خود روبرو می‌شویم، و این صراط المستقیم حراست از عصمت رابطه است که رابطه را از رسوخ شیطان مسون می دارد. در غیر این صورت خداوند ما را به شیطان می سپارد تا شیطان با مکرهایش از ما مراقبت کند و با مکرهای ما مکر کند. خدا می داند آنچه در دلهای شماست و او دانای بردبار است، و حلال نمی شود زین پس زنان دیگری از برای تو، هرچند که بسیار تو را خوش آمده باشد، جز آن که در نزد توست، و خدا بر هر چیزی رقیب است. سوره احزاب. 5. انسان به میزانی که مراقب بر احوال و اعمال خیشتن است، با خدای خیش معیت دارد، زیرا خدا هم مراقب اوست. همانطور که علی علیه السلام می‌فرماید: ای مؤمنان، مراقب پروردگارتان باشید. ولی آنکه این نظارت و مراقبت بر خویش را از دست می‌دهد، خداوند نیز شیاطین را بر او می‌گمارد. ولی آنکه مراقبت الهی را بر خود مراقبه می کند، به خصوص در رابطه زناشویی، چه بسا پروردگارش را در همین رابطه دیدار می کند.
زنان شما مزارع شما هستند، پس بر این مزارع هر گونه که خواهید وارد شوید و در آن کشت کنید که اگر تقوای الهی را رعایت کنید او را ملاقات می کنید و این مژده‌ای برای مؤمنان است. سوره بقره. که این ملاقات حاصل مراقبه بر مراقبه خدا در رابطه زناشویی است، که این مراقبه در رابطه بین امام و مأموم به کمال می رسد. پس لقای الهی نیز در این رابطه به کمال است. اگر کسی را همچون خداوند دوست بدارید و او را ولی خود سازید، خداست که شاهد و حاکم بر شماست. قرآن. 6. مورد دیگری از مراقبه خدا بر بشر در قرآن کریم مربوط به رابطه حضرت مسیح با مردم است که می‌فرماید: پروردگارا بعد از مرگشان دیگر تو خود مراقب آنهایی. و این نشان می‌دهد که اولیای الهی و به خصوص عیسی روح الله مظهر مراقبه روحانی خدا بر مردمان است تا زمانی که زنده هستند، که البته منظور پیروانش میباشند از مسیحی یا مسلمان. زیرا خداوند به مسلمان ها نیز امر فرموده که به روح الله تمسک و توسل داشته باشند. ای مؤمنان، هرگز از روح الله مأیوس نشوید، زیرا مسیح تنها پیامبر زنده در جهان است که پشتوانه روحانی مهدی و مؤمنان است. پس درک می کنیم که مراقبه الهی در بشر یا به واسطه اولیای اوست و یا شیاطین. و نیز درک می کنیم که مهمترین مراقبات حق در بشر ناظر بر روابط انسانها با یکدیگر است که مهمترینشان رابطه زناشویی و ولایی است. پس این دو رابطه نیازمند اشد مراقبه از جانب بشر است که بشر از این طریق میتواند با پروردگارش و امامش محشور شود و بلکه دیدار کند. و فقدان این مراقبه منجر به رخنه شیطان می شود که این دو رابطه سرنوشت ساز را به دوزخ می کشاند و لذا بدترین سرنوشت های بشری معلول رخنه شیطان در رابطه زناشویی و رابطه امام و مأموم است. فصل 79. حضرت قوه، نیرو، قوی، مقوی، شدید القوا، اقوی الحافظین، اقوی الخالقین، اقوی الناصرین، اقوی الرازقین، اقوی المقیتین. یا قوی. 1. حیات و هستی هر چیزی جز قوه آن چیز نیست و لذا عالم و آدمیان شبان روز مشغول تقویت خیش هستند، یعنی تولید و کسب قوت که مقصود از رزق است. 2. آیا به راستی میزان سنجش قوت هر کس یا هر رزقی چیست؟ یعنی انسان قوی‌تر چگونه انسانی را گویند و رزق قوت بخش چگونه رزقی است؟ بی تردید میزان سنجش قوت همان قدرت است، یعنی توانایی انجام کار. ولی آیا مقصود از اقتدار ما در اعمالمان چیست؟ زیرا مکتب اصالت قوت و قدرت به خودی خود به جنون و جنایت و انهدام خیشتن میرسد، مثل جنون پرورشندام و پهلوانی یا جنون ثروت‌اندوزی و جنون تسلیحات. 3. نیت از کسب قوت و قدرت یا مسلط شدن بر دیگران است تا دیگران ارضاء کننده نیازهای ما باشند و یا بی نیاز شدن است که اولی جستجوی کافرانه و ظالمانه است و دومی مؤمنانه. 4. آدمی قوت و قدرتش را یا از خود کسب می کند و یا از دیگران. اولی مؤمنانه و دومی کافرانه است، زیرا اولی انسان را به سمت بی نیازی هدایت می کند و دومی به سمت نیاز فزاینده، زیرا قوتی که از غیر است قحطی زاست. 5.
پس منشأ قوت و قدرت هر چیزی از ذات خودش می باشد به میزانی که خودش باشد. پس قوت از ذات است و انسان به میزانی که متصل به ذات خویش است قوی است و مقتدر. و این است که قوی از اسماء خداست، زیرا خدا خودش است، یعنی وجودش از خود اوست. 6. بسیاری از انسانها بر این تصورند که با تلقین منیت به خویشتن و به واسطه من گفتن صاحب قدرت و قوت می شوند که این مسئله امروزه به صورت انواع مکاتب روانشناسی و عرفانهای دجالی بروز کرده و تبدیل به مذهبی شیطانی گشته است که مشهورترین آنها معروف به انرژی درمانی است که میلیونها نفر را در سراسر جهان جنی و شیطان زده کرده است. 7. بارزترین نشانه قوت و قدرت آدمی آفرینش است که این آفرینش یا به قدرت قوت‌های بیگانه حاصل می شود، مثل قوت و قدرت اقتصادی و تکنولوژیکی که آفرینشی مخرب و نابودگر است که نهایتاً صاحبش را نابود می کند، و یا آفرینشی ناشی از قوت و قدرت خودی و ذاتی است که موجب خلق جدید عرفانی می شود برای خویش و دیگران، که آن قدرت روحانی است که حاصل شناخت عرفانی از خویشتن می باشد که عارف را به ذات الهی خویش متصل می سازد که سرچشمه هر قدرت و قوتی در جهان است. 8. اگر خداوند صاحب قوت و قدرت آفرینش است، برای آن است که خودش می باشد و خداوند فقط صاحب من نیست بلکه منان نیز می باشد، یعنی من خودش را به عالم و آدمیان بخشیده است که ذات این من را در انسان نهاده است و انسان بایستی از راه نقب و رسوخ در خویشتن به من الله در خود برسد و جز این هر کار و تلاشی غیر انسانی است و انسان را به تسخیر اشیاء و اجنه در می آورد تا من الهی انسان را تصاحب کنند. 9. هر که قدر خود را شناخت پیروز شد. علی علیه السلام. زیرا در این قدر قوت می یابد و مقتدر می شود، یعنی الهی می گردد و بی نیاز از غیر، و قوی و مقتدر خداست. و هر که قدر خود را نشناخت نابوده است. علی علیه السلام. زیرا هیچ قوت و قدرتی ندارد. پس هر قوت و قدرتی حاصل علم و عرفان نفس است و قوت و اقتدار خدا هم از علم او درباره خودش می باشد. 10. یاری می کند خدا کسی را که یاری کند خدا را، به راستی که خدا قوی و عزیز است. سوره حج. و یاری کردن خدا بدون شناخت و نزدیکی به او ممکن نیست و او خود فرموده که به ما بسیار نزدیک و از رگ گردن نزدیک تر است. پس مقدمه هر نوع یاری کردن خدا معرفت نفس است که صراط المستقیم است و او بر صراط در انتظار ماست، و بلکه یاری کردن خدا که عین یاری او به ماست همچون ذکرش جز خودشناسی نیست که عین خداشناسی است در لحظه به لحظه و مرحله به مرحله. پس خدای را یاری کردن جز شناختش نیست، چرا که او اصلا جهان و انسان را به همین قصد آفریده است تا خود را معرفی کند. پس بزرگترین یاریگران و یاری شدگان الهی همان عارفان هستند که مظاهر شدید القوا بر روی زمین می باشند که انسان را به دیدار با پروردگارش می رسانند. سوره نجم. 11. پس بدان که قوت الهی از نور معرفت اوست که به قدرت همین نور جهان را آفرید، و عارفان صاحبان قوت خدا بر روی زمین هستند. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. فصل 80. حضرت فضیلت.
برتری. فاضل، فضیل، مفضل، افضل، ذوالفضل، افضل المجیرین. یا مفضل. 1. فضل و فضیلت به معنای فزونی و برتری و رجحان و ویژگی و امتیاز است. ذوالفضل که از اسماء و صفات الهی در قرآن کریم است، به معنای صاحب و ذات فضیلت هاست که در اکثر موارد با پسفند عظیم همراه است. ذوالفضل العظیم یعنی صاحب و ذات برتری های لامتناهی و فزونی های بی اندازه، و نیز ذوالفضل کبیر که فضلی دگر است. 2. پس فضیلت ها بر دو دسته کلی هستند: مادی و معنوی، دنیوی و اخروی، ظاهری و باطنی. ابراهیم و اسحاق و یعقوب و نوح و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس و اسماعیل، همه آنها را بر جهانیان برتری بخشیدیم. سوره انعام که این اساس همه فضیلت ها و برتری هاست، یعنی نبوت. اگر بخواهیم هر آنچه را که به تو وحی نموده ایم از تو بستانیم، هیچ پناهی نخواهی داشت مگر رحمتی از پروردگارت که خاص توست و فضل او برای تو کبیر است. سوره اسراء. و این فضیلتی مختص رسول خاتم است که برترین فضیلت هاست و فضل اکبر و کبیر است، چرا که رسول خاتم را علاوه بر نبوت، ولایت و امامت نیز می باشد و جامع کلام همه انبیای سلف است. 3. پس از انبیا مؤمنان متقی را دارای فضیلتی است در دو جهان: آنان که ایمان آورده و به صلح با جهان آمدند، ایشان را هرچه که خواهند در نزد پروردگارشان موجود است و این است فضل کبیر. سوره شورا. پس مؤمنان امت محمد صلی الله را هم همچون رسول خاتم فضل کبیر است که امامان در رأس آن قرار دارند. 4. و بدان که فضیلت باطنی و روحی و اخروی بسیار برتر از فضایل دنیوی و ظاهری است. بنگر چگونه افزونی دادیم برخی را بر برخی دگر، و بدان که آخرت بسیار بزرگتر است به لحاظ مراتب و فضیلت. سوره اسراء. 5. و اما سرچشمه فضیلت عظیم و کبیر و اخروی همانا علم و حکمت است که قلمرو به خیر کثیر و فضلی بی حساب است که نبوتها و ولایتها جملگی برخواسته از این سرچشمه است که مکرراً در قرآن ذکر شده است. خداوند بر شما منت نهاد و از میان خودتان رسولی بر شما قرار داد تا شما را پاک سازد و کتاب و حکمت آموزد و این فضلی از جانب خداست. آیاتی از قرآن کریم. 4. و اما بدان که آدمی را در جهان از هر حیث فضیلت و کرامت است که امری فطری و ذاتی می باشد که اهل ایمان و تقوا و حکمت به این فضیلت ذاتی دست می یابند که صراط المستقیم حصولش عرفان نفس است. به راستی که فضیلت و کرامت اعطا نمودیم به فرزندان آدم، فضیلتی مستمر و بیپایان. سوره اسراء. و نیز فرموده است که انسان را بر همه جهانیان برتری بخشیده است، از جمله این که کل جهان را به تسخیر انسان درآورده است و انسان را جانشین خود در جهان و وارث جهان هستی نموده است. شما را جانشینان و وارثان زمین کردیم و برخی را بر برخی دیگر برتری دادیم تا شما را در آنچه که برتری بخشیدیم امتحان کنیم و بدان که خدا بسیار سریع الحساب است. قرآن. 7. میدانیم که تقریباً همه جدال ها،
جنگ ها، مظالم و معاصی بشری از بابت همین برتری خواست تلاش کسانی که دارای برتری هایی هستند جهت مسلط شدن بر سایرین که این فضیلت ها را ندارند به لحاظ مادی و معنوی، و نیز تلاش مذبوحانه و ظالمانه کسانی که فاقد این برتری ها هستند جهت دستیابی به آن، که این همان امتحان بدی است که انسانها در این عرصه از خود آشکار می کنند که سرنوشت سازترین موضوع امتحان بشر در دین و دنیاست، در حالی که فرموده برخی را بر برخی دیگر از جنبه هایی برتری دادیم تا شاید تفکر کرده و هدایت شوند. مذکر و مؤنث، فقیر و غنی، سیاه و سفید، عالم و عامی، کوتاه و بلند و حتی کفر و ایمان، جملگی قلمرو به تحریک هوش و حواس و اندیشه بشر است که موجب کسب علم و معرفت و هدایتش به سوی حق است، و اصلا تنوع لامتناهی کثرت آفرینش به همین دلیل است تا آدمی به خود آمده و راهی به سوی پروردگار بجوید. پس همه تفاوت‌ها و تبعیض‌ها از جنس نعمات هستند، زیرا برای اهل تفکر منشأ علم و حکمت می باشند، و آنگاه که این تفاوت‌ها به غایتش یعنی تضاد می رسد علت اشد تحرک و تفکر و در نتیجه هدایت است، چرا که به قول علی علیه السلام هر چیزی به ضدش شناخته می شود. 8. یکی از جهانی ترین و شدید ترین این تبعیض ها و برتری ها در رابطه زن و مرد حضور دارد که به مثابه کمال نعمت خداست جهت هدایت انسان، که این تفاوت در حد تضاد است و لذا منجر به عشق می شود که زمینه اشد تحرکات و تفکرات است و لذا به اشد هدایت می انجامد اگر از منظر علم و حکمت نگریسته شود. و لذا می فرماید آرزوی فضایل و برتری های دیگران را نکنید که از برای مردان و زنان هر یک فضیلت خاص خودشان است، بلکه از خداوند درخواست فضلش را کنید که او بر هر چیزی عالم است. سوره نساء. و اگر در قرآن کریم شاهدیم که بخش قابل توجهی از نبرد بین فضایل معطوف به رابطه زن و مرد است، به این دلیل است که فضائل زن و مرد در تضاد با همدیگر است و لذا تلاش برای برابرسازی، تلاش برای نابود کردن نعمات این رابطه است که موجب هدایت رابطه است، و لذا عصر جدید که عصر ایدئولوژی های برابرساز است که به دروغ دم از قسط و عدل میزند، عصر نابودی عاطفه جنسی و فضائل خانوادگی است. و خداوند بعضی از شما را به بعضی دیگر در رزق فزونی داده است و قرار نیست که در این فزونی با همسرانشان برابر شوند. چرا نعمت خدا را کفران می کنید در حالی که از جنس خودتان برایتان همسر آفریده است؟ آیا نعمت الهی را انکار می کنید و با آن می جنگید؟ سوره نحل. که این آیات بیانگر همه جدال‌های کافرانه زناشویی در عصر ماست که زنها را برای دستیابی به فضیلت معیشتی از حیات الهی ساقط کرده و مردان را برای کفران این نعمت و انکار انفاق از مردانگی ساقط نموده و همجنسگرا ساخته است تا شبیه زن باشند، در حالی که عدالت جنسی آن است که زن به حق زنانیت خود برسد و مرد هم به حق مردانگی خود نائل آید، به شرط آنکه هر یک حقوق و وظایف خود را بشناسند و نسبت به دیگری متعهد باشند که این قسط است که زمینه عدل می باشد. 9. عصر جدید که عصر حاکمیت برابرسازی یعنی انهدام فضل خدا بر بشر است، منجر به سلطه ابلیس بر بشر شده است.
شیطان شما را از فقر و فلاکت آتی می ترساند و سپس امر به فحشا و منکر می کند، در حالی که خداوند شما را به مغفرت و فضلش وعده می دهد که اوست واسع و علیم و می دهد حکمت را به کسی که خواهد و هر که حکمت یابد به خیری بی حساب رسیده است و جز صاحبان خرد این فضیلت را در نمی یابند. سوره بقره 10. و شاهدیم که یکی از جهانی ترین تلاش مذبوحانه بشری جهت فائق آمدن بر فضائل الهی و نابودی نعمت خدا بر بشر همانا تحصیل علوم عاریه‌ای و کتابی است که این تلاش جاهلانه بشر بیش از همه مشمول زنان شده است که پندارند به این واسطه به فضیلت مردان رسند که هیهات، زیرا فضیلت جنسی خود را هم نابود می کنند، تا اهل کتاب بدانند که به این طریق به هیچ یک از فضایل الهی دست نمی‌یابند. سوره حدید. منظور اهل سواد و مدرسه است. 11. شاهراه الحاق به فضل عظیم و فضل کبیر خدا همانا علم و عرفان نفس است، بر مبنای حکمت الهی که آدمی را به آدمیتش میرساند که سراسر فضیلت و کرامت است و علاوه بر این تلاش‌های بیرونی بشر نیز به وی یاری می‌دهد که به سرچشمه این فضیلت بیپایان دست یابد، همچون تقوا، هجرت، جهاد و شهادت برای حقیقت و برپایی قسط و عدالت. خداوند نشستگان را با مجاهدان همسو نکرده است و بلکه مجاهدان را فضیلتی بخشیده است دائمی و بیپایان. سوره نساء. 12. فضیلت الهی همان برکت اوست که برخاسته از قوت و قدر وحدانی اوست. خدا صاحب ذات است، یعنی خودش است و این است سر فضایل و برکات و کرامات فزاینده و کبریایی او و اینها همه از وجود است، یعنی هر که صاحب وجود است صاحب فزونی فرارونده و لایزال است که این فزونی ها هرچی که به پیش می رود قدرت فزونیش بیشتر می شود نه کمتر، و این مصداق کلام علی است که به ذات حق ملحق است. از هر که فضیلتی دیدی در انتظار فضیلت برتر و حیرت آورتر باش. 13. فقط از طریق درک فضل خداوند است که میتوان بدعت و خلقت جدیدش را فهم و باور نمود و از طریق این باور به فضیلت و کرامت فطری خویشتن نیز ایمان آورد که چنین ایمانی منشأ دین خالص است که انسان را از هر شرکی بی نیاز می کند. ای کسانی که ایمان آورده اید که دچار مشقت گردیده اید، چرا هجرت نمی کنید که زمین خدا واسع است، پس خدا را خالصانه بپرستید. قرآن. زیرا آدمی در تلاش‌های مشرکانش جهت دستیابی فیزیکی به فضیلت‌ها مجبور به خودفروشی و ستمبری می شود، زیرا فضل الهی را باور ندارد. 14. همانطور که در قرآن ذکرش آمد، رسول خاتم سرچشمه فضل کبیر خداست و لذا مؤمنان امتش از این رحمت مطلق برخوردارند. بدانید که محمد در شماست، محمد رسول خداست و همه آنهایی که با اویند. پس سرچشمه فضل عظیم و کبیر خدا بر روی زمین اولیای محمدی هستند که کالبدشان مصداق عرض واسع خداست که رحمت و فضیلت را مستمراً در ذاتش توسعه می بخشند و این حکمت امام زنده است. 15. پس دانستیم که هر تفاوت و تبعیضی نشان یک فضیلت عظیم الهی است، هرچند که ظاهرش برتری ننماید.
ولی اگر به باطنش بنگری برتریش آشکار شود، همانطور که رسول خاتم حتی رسالت خود را برتری خود نسبت به مردم قرار نداد و فرمود من فقط به دلیل فقر خود از همه شما برترم، که این همان فضل کبیر محمدی است و آل او. و بدان که آل محمد لزوما از شجر اش نیستند، بلکه حاملان فقر مفتخرانه اویند که سرچشمه صمدیت خداست. و این است فضل اکبر و این همان معنایی است که در آیه 88 و 89 از سوره اسراء ذکرش رفت. چرا که انتخاب مفتخرانه فقر و ضعف بیرونی است که چشم انسان را به ذات صمدانی حق در دل خویشتن می‌گشاید و این است فتح مبین و عرض واسع خدا. فصل 81. حضرت تسمیه، نام گذاری. عاصم، عصیم، سمی، مسما، اعرف المسمین، عاصم المعروفین. یا عصیم، یا مسمی. 1. اسم از مصدر سمع و سموست به معنای سمت و سو، همانطور که اسم هر چیزی ما را متوجه آن چیز می کند، یعنی سمت و سوی آن چیز را می نمایاند و نامی بر مسمای هر چیزی است. و فقط خداوند است که مسمای اسمای خیشتن است و ما بقیه اسمهایی که ما بر هر کس یا چیزی میگذاریم یا مسمای ایدئال آن چیزها در نزد ماست و یا اسمهایی است که از نژادمان و از تاریخ به ارث برده ایم که اینها اسامی سهوی هستند، یعنی بی مسما می باشند. و اگر هم اسمهای با مسمایی هستند اکثرا به آن علمی نداریم و لذا فرموده خداوند را اسماء حسناست، پس او را به این اسماء بخوانید، نه اسمهایی که شما و پدرانتان میخوانید که خداوند بر آن اسامی هیچ حجتی نفرستاده است، ولی پیروی نمی کنند مگر ظن خود و هوای نفسشان را. سوره نجم. 2. اصلا تفاوت اسماء حسنا از اسمهایی که به وراثت از تاریخ و نژاد میخوانیم همچون تفاوت اسم و مسماست و یا اسم با مسما و بی مسما، یعنی اسمی که حقیقت موسومش را آشکار میسازد و یا یک اسم سهوی و بیروح است. 3. و خداوند در کتابش حقیقت اسماء حسنا را آشکار کرده است که اسمایی بر مظاهر محسوس و معین جهان هستی است و نه نامهایی خیالی و بی محتوا که در جهان واقعیت مسمایی نداشته باشند. اوست خدای آفریننده و پدید آورنده و صورت بخش که اسماء حسنا برای اوست و هرچه در زمین و آسمان هاست او را تسبیح می کنند. سوره حشر. همانطور که در فصل اسم حسن نشان دادیم، اسماء حسنا نیز نامهایی بر خلقت صاحب جمال و صورت است، زیرا حسن صفتی بر جمال است و بیانگر زیبایی صور می باشد. پس خداوند اسمای حسنای خود را معطوف به آفرینش و پیدایش جمالی و سوری جهان نموده است که در نقطه مقابل اسماء ذهنی می باشد که اسماء موروثی و تاریخی هستند. خداوند ما را از این اسماء بی مسما و فاقد مصادیق وجودی منع کرده است که یکی از این آیات در سوره نجم ذکر شد تا خداوند را به نامهای خیالی و تاریخی و موروثی نخوانیم، بلکه او را در حیات و هستی بخوانیم و از نزدیکترین حد پرستش کنیم. زیرا همانطور که خود فرموده خدای بعید و خدای تاریخ و وراثت و اموات خدای کفر است و اجابت نمی کند الا به کفر. 4.
یعنی بایستی خداوند را به اسمای با مسمایش خواند، یعنی اسمایی که در تجربه حیات و هستی خود احساس و فهمشان می‌کنی. یعنی در حقیقت بایستی خدای محسوسات و معلومات و تعینات را خواند، خدایی که در جهان آشکار شده است، در 7 زمین و آسمان. یعنی نبایستی خدای ظاهر را رها کرد و خدای غایب را که نمیشناسیم مخاطب قرار داد که این همان خدای ابلیس است، یعنی خدای کافران. یعنی خداوند را بایستی در عالم طبیعت خواند، نه ماورای طبیعت، زیرا ماورای طبیعت و عالم غیب و باطن هم در متن طبیعت قرار دارد. یعنی ظاهرش همان باطن اوست و شهودش غیب اوست در درجات مکاشفه. و این یعنی خدای را به اسمای حسنا خواندن، یعنی اسماء صاحب جمال و با مسما. یعنی خدای جهان هستی را خواندن، به خصوص خدای انسان را که محسن ترین خلق است، و به خصوص خدای انسان کامل و امام زنده را خواندن که احسن المحسنین است، یعنی احسن الخالقین را خواندن و این خدای اسلام محمدی است در آخر الزمان که عرصه ظهور قامت احدی اوست. 5. به همین دلیل است که در قرآن کریم بارها می‌فرماید که عاشق بر محسنین است و محسنین انسانهایی هستند که عاشق بر حسن جمال پروردگارند و وجه الله را جستجو می‌کنند، یعنی روی خدا را. 6. می‌دانیم که خداوند در ازل فقط یک اسم بود، الله، هو، ولی از آنجا که اسمش ذاتی بود و اسم خودش بود مسما یافت که مسمایش کل هستی بی پایان است و به واسطه اسمش بود که نیستی را هستی بخشید، یعنی لا را معرفی کرد، یعنی الله. و خود این واقع ذاتاً قابل ستایش و پرستش است و از اینجا از ذات الله آشکار شد، الله. و به این معناست که کلمه الله عالی ترین اسما و سرمنشأ پرستش است و لذا خداوند را در مسمایش، یعنی جهان هستی، به واسطه اسم الله می پرستیم که این عالی ترین پرستش است. کلمه الله عالی ترین کلمات است، قرآن، که این حقیقت برای نخستین بار در این کتاب به لحاظ عقلی و علمی اثبات گردیده است در تأویل کلمه الله. 7. و اگر خواندن اسماء الهی به معنای ذکر و یاد کردن اوست، این یاد جز به واسطه آیات آشکارش در جهان آفرینش ممکن نمی آید و این راز اسماء الحسنا است که در جریان این کتاب رخ نموده است. و اگر خواندن اسماء الله در آینه آفرینش اون نباشد، پرستشی ابلیسی است که عین خودپرستی و هوای نفس می باشد، همانطور که خود مکررن در کتابش تذکر داده است که اسماء خیالی و آبا و اجدادی را نخوانیم که به دام شیطان می افتیم، زیرا شیطان دشمن ظهور جمال حق است، به خصوص در انسان که امام است. ولذا خواندن اسماء الله و پرستش خدا به واسطه نامهایش بدون عطف به امامی زنده منجر به شیطان پرستی می شود، همانطور که نماز بی امام به شیطان پرستی می رسد، مثل ابن ملجم و شمر و امثالهم که دائم الصلات و دائم الذکر بودند و اسمایی که می خواندند بی مسما بود، یعنی ذهنی. نامهایی که شما و پدرانتان خدای را به آن می‌خوانید دارای هیچ سلطانی نیست و پیروی نمی کنید الا ظن خود را و هوای نفس را. سوره نجم. 8. باید دانست که راز خلافت اللهی آدم جز علم اسما نیست که خداوند همه آنها را در فطرت انسان نهاده است. سوره بقره.
و علت آن که ملائک آدم را سجده کردند این بود که اسم آنها را می‌دانست و به آنها گفت. پس او اسمشان را به واسطه مسما و باطنی که از آنها میدید دانست و بر زبان آورد. پس علم الاسما ناشی از باطن بینی و عرفان نفس است. و کل اسما را به آدم تعلیم دادیم و گفت ای آدم ملائک را به اسمهایشان بخوان و او آنها را به اسمهایشان خواند. پس فرشتگان سجده کردند جز ابلیس که ابا نمود. سوره بقره. 9. خداوند در نخستین آیه‌ای که به رسول خاتمش وحی نمود به او امر کرد که نام پروردگارش را از روی آفرینش جهان بخواند. بخوان به اسم پروردگارت که آفرید. سوره علق. یعنی خدای محمد خدای جهان صور و تجلی است، آن هم تجلیاتی بی پایان و فزاینده. و افزون آمد اسم پروردگارت که دارای تجلیاتی فزاینده است. سوره رحمان. 10. پس در حقیقت خدای محمدی خدای تجلی است و امر فرموده که مسلمانان او را به قصد تجلیات و ظهورش بخوانند و نه برای غیبت و پنهان بودنش، زیرا دین محمد دین ظهور و قیامت است و این است که در جای جای قرآن مؤمنان امر شدند که در جستجوی روی خدا باشند، یعنی وجه الله که امام است، و هر عبادت و خیرات و صدقات که به غیر از این منظور باشد باطل است. برای جستجوی وجه الله انفاق کنید و صبور باشید که این است عاقبت همه امور که خوش عاقبتی است. آیاتی از قرآن. 11. پس در اینجا حقیقت ذکر اسماء الله آشکار شد که مصداق ذکر اسماء حسناست که آن خواندن این اسماء به واسطه مصادیق و عالم خلق است که در رأسش وجود امام زنده است. 12. پس خواندن اسماء الله بدون عطف به وجه الله عین ورود شیطان است. پس صورت امامی زنده است که همه اسماء الهی را در دل ذاکرش تعریف نموده و مسمایش در دل ذاکر به علم می آید و این روش تعلیم اسماء الله است. ای اهل ایمان، خدای را مکررن و پیاپی بخوانید و یاد کنید. قرآن کریم. و بدانید که خدایی نیست مگر اویی که دارای اسماء حسناست. سوره طه. یعنی خدای واقعیت ها، چرا که آخر الزمان عرصه واقعه است، یعنی عرصه واقعیت یافتن اسماء الله است. 13. بسم الله به لحاظ لغت یعنی سمت و سوی الله، سمت و سوی الله، سمت و سوی ظهور عدم. پس این سمت و سو کجا میتواند باشد جز جهان هستی که ظهور اسم الله است. پس بسم الله همان جهان هستی است که دو وجه دارد، رحمانی و رحیمی، الئی و لایی، یعنی ظاهری و باطنی، که ظاهرش جهان تعینات است و باطنش هم انسان است و دل او که عرش خداست. پس لا یعنی دل انسان در به ورود است، یعنی کائنات. 14. و بدین گونه است که پیاپی افزون می آید اسم پروردگار به وقت خواندنش در تجلیات و کراماتش. سوره رحمان. 15. پس عاصم یعنی اسم گذار خداست و مسما یعنی واقعیت بخشی اسم نیز خداست و موسم یعنی گاه به گاه نیز خداست که هر آن آفرینشی نو پدید می آورد و اسمی بران می نهد و فقط کسی که با اوست در خلق جدیدش همراه است و هر آن در شأن برتری آفریده می شود به نور معرفت و اسمی از اسمایش.
16. پس نام‌هایی را که بشر بر فرزندان و مصنوعات و پدیده ها می نهد عموماً نام‌هایی ایدئالی و موهوم هستند که عموماً واژگونند و به همین دلیل به واسطه همین نام‌های خیالی که برخاسته از هوای نفسشان است در جستجوی مسمایشان گم و گور می شوند و سرنگون. آیا هیچ همنامی از برایش می شناسی؟ سوره مریم. پس هیچ همنامی ندارد و همه اسما نامهای او هستند، چه بدانیم و چه ندانیم، همانطور که هیچ همتایی ندارد و جز او نیست، چه بشناسیمش و یا نشناسیم. 17. ولی نامهایی که خداوند می نهد به سرعت مسمایشان رخ می نماید، همچون نامی که بر عیسی و یحیی و احمد نهاد. و بدان که خداوند مؤمنانی را که برای خود می‌گزیند بر آنان اسمایی می‌نهد که در جریان زندگی ایمانشان مسمای این اسما می‌شوند که جملگی مظاهر اسمای حسنای خود او هستند، منتها ظهور به ذات و نه صفات. و لذا این مؤمنان دائما بایستی مشغول تسبیح پروردگارشان باشند تا به دام صفات نیفتند. افزون آمد اسم پروردگارت که دارای تجلیات فزاینده است، پس او را ستایش کن و تسبیح نما تا به حق یقین برسی. قرآن کریم. 18. اگر نظر کنی در میابی که جهان اسما چه قلمرو حیرت آور و خلاقی است که نه تنها فراموش شده ها را به یاد می آورد و مرده ها را زنده می کند و بلکه از عدم می آفریند و بدین گونه است مقام والای ذاکران که از نبوت برتر است، زیرا ذاکران حقیقی آفریننده خلق جدید هستند که سلطان این ذاکران علی مرتضی است که جهانی هزاران بار بزرگتر از خلقت آفریده است و می آفریند بر زبان و جان اولیای خیش که جستجوگران علم کلمه علی هستند. و این است که برای اولیای خلاق ذکری برتر از یا علی نیست که ذاکر کلمت الله نیز می باشند، زیرا خداوند به اسم علی رخ نموده است و علی همان انسانی است که قبل از آفرینش جهان بوده است به مصداق آیه دهر، و این همان انسانی است که از اسماء الهی می باشد. 19. و بدان که به قدرت ایمان و عرفان بر این اسما میتوان آفرید از قدرت کلمه علی و کلمت الله، و این یک ادعای آرمانی نیست و خود این بنده آن را آزمودم که عین واقعیت است، همانطور که علی علیه السلام میفرماید حتی ظن مؤمنان واقعیت مییابد، و این به معنای آفرینندگی است به قدرت اسماء الله. و این است مصداق این کلام مکرر قرآن که و افزون آمد اسم پروردگارت، که این افزون در آفرینش است، یعنی آفرینش جدید عرفانی. و این است علم اسماء الله که علم آفرینش است. خلاق و علیم. 20. و این است راز اعجاز بسم الله اگر ذکری سهوی و موروثی نباشد، بلکه ذکر حسنایی باشد، یعنی جمالی و عرفانی. 21. و چه تسمیه همه اسمای الهی آفرینش است، زیرا ما خداوند را جز در جریان آفرینش جهان نخواهیم شناخت، حتی اسم احد و صمد را، همانطور که اسم الله را هم برای نخستین بار از وجه تعبیل الله که تعبیل مبدأ آفرینش است درک و تعریف نمودیم که بین وجود و عدم به صورت امری واحد است که دو وجه ذات ازل است در اندیشه دیالکتیکی بشر که بیانش هم چیزی جز بین الامرین نیست، بین وجود و عدم.
و لذا شرح وجود و عدم بانی و بنیان هر بیان توحیدی است که وجود و عدم را به عنوان ذات دوگانگی ادراک بشری درک و متحد می سازد و این ذات معرفت شناسی توحیدی است که در کلمه الله ممکن شده است، که بدعتی در عرصه معرفت شناسی است که وجود و عدم را در کلمه و اسمی واحد یگانه می کند در کلمت الله. پس کلمت الله و اسم الله جامع کلمات و اسماء و صفات و مفاهیم ممکن است و این کرامتی است که خداوند به این بنده ناچیزش تفضل نموده است که همه معارف ماست. 22. و از وجه تعبیل و تعین کلمت الله که اسم عرفانی خداوند و اسم آفرینندگی اوست و اعرف العارفین اسمای اوست، ذات دیالکتیکی و ازدادی واژه ها و نیز نور یگانه کننده این ازداد رخ نموده است و وحدت وجود را مفهوم و ممکن نموده است در تبیین و تعریف اسم الله. الحمدلله.